آقا فلان درسته؟ نه کجی به افتخار همه بانوان خوب این سرزمین تشمیل خوبه؟ بله بله. این دور رو بر اساسم ارغوانه آقا فلان درسته؟ نه کجی اینجوری فقط وایس بچه از منم بیام با هم به افتخار همه بانوان خوب این سرزمین تشویق شایسته ماشاءالله زنده با درود بر این همه انرژی مثبت خوبتون انشاءالله که تا پایان برنامه در کنار ما باشید. من سکوت میکنم که دوستان عزیز صدا بردار هستن. شکرا.
خانم محترم با شما بودید گفتیم پاتون رو لبه سنگ نذارید. آره بابا شاعر بودش یه شاعر Ya tabii. Soruya
پرواز باش برو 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 Artin!